سرخط خبرها. طالبان به تازگی دستور دادند به فارغان دختر سند فراغت از دانشگاه دادن نشود. احمد مسعود میگوید طالبان برای بدنامی دین اسلام و نابودی افغانستان آمدند. طالبان دانشجویان دختر دانشکده طب را از خوابگاه دانشگاه ننگرهار اخراج کردند. اعتراض زنان در پایگاه سنتی طالبان. وزیر تحصیلات طالبان میگوید تحصیل دختران با شریعت اسلامی و فرهنگ افغانی مطابقت ندارد. مقامات طالبان از کشته شدن 3 عضو داعش در شهر کابل خبر دادند. و حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان دوباره به کابل برگشت. با خبرهای تازه این ساعت از کانال زنگوله خوش آمدید. امروز جمعه دوم جدی برابر است با 23 دسامبر سال 2022 میلادی. مشروع خبرها. طالبان به تازگی دستور دادند به فارغان دختر سند فراغت از دانشگاه دادن نشود. منابع میگویند که طالبان به تمام دانشگاه‌های دولتی و خصوصی دستور دادند تا اسناد فراغت دختران را طی مراحل نکنند. این منابع امروز در صحبت با رسانه‌ها تایید کردند که به دستور طالبان برای هیچ دختری که امسال از دانشگاه‌های دولتی و خصوصی فارغ شدند تا امر بعدی سند فراغت دادن نخواهد شد. یک استاد دانشگاه نیز در صحبت با روزنامه 8 صبح گفته است که تصمیم جدید وزارت تحصیلات عالیه طالبان مبنی بر منع طی مراحل اسناد فارغان دختر دانشگاه‌ها و نهادهای تحصیلی خصوصی و دولتی را شامل می شود. طالبان تا کنون به گونه رسمی در این مورد چیزی نگفتند. این در حالی است که طالبان 2 روز پیش به گونه رسمی دستور بستن دانشگاه‌ها برای دختران را صادر کردند. احمد مسعود میگوید طالبان برای بدنامی دین اسلام و نابودی افغانستان آمدند. احمد مسعود رهبر جریان نظامی مخالف طالبان موسوم به جبهه مقاومت در واکنش به تعلیق تحصیل دختران توسط طالبان گفته است که این گروه برای بدنامی دین اسلام و نابودی افغانستان آمده است. و ای در پیام صوتی که امروز منتشر شده میگوید که تعلیق تحصیل دختران ماهیت طالبان را هویدا می کند. مسعود در عین حال میگوید که این کار طالبان قابل پیش بینی بود. احمد مسعود افزوده است که طالبان می دانند که ملت آگاه و تحصیل کرده به هیچ عنوان شرایط کنونی را قبول ندارند و در مقابل این وضعیت قد علم خواهند کرد. مسعود در بخشی از پیام خود گفته است که سیاست دنیا سیاست یک بام و دو هوا است. و گفته او جهان در قبال افغانستان سیاست مشخص ندارد. طالبان دانشجویان دختر دانشکده طب را از خوابگاه دانشگاه ننگرهار اخراج کردند. منابع محلی در ننگرهار میگویند که طالبان دانشجویان دختر دانشکده طب را از خوابگاه دانشگاه این ولایت اخراج کردند. در گزارش آمده است که طالبان ده‌ها دانشجوی دختر را از خوابگاه دانشکده طب دانشگاه این ولایت اخراج کرده و دروازه خوابگاه را نیز بر روی آنها بستند. پس از این تصمیم شمار زیادی از دانشجویان در ولایت‌های مختلف کشور دست به اعتراض زدند. اعتراض زنان در پایگاه سنتی طالبان. شماری از دانشجویان دختر و پسر دانشگاه میرویس نیکر روز گذشته در شهر قندهار پایگاه سنتی طالبان به خاطر ممنوعیت تحصیلات عالی دختران از سوی طالبان اعتراض کردند. منابع بر رسانه‌ها گفتند که طالبان پس از تجمع دانشجویان آنها را محاصره و مانع تظاهراتشان شدند. در گزارش آمده است که معترضان از مناطق مختلف می‌خواستند در مرکز شهر قندهار تظاهرات کنند، اما افراد طالبان مانع ورود معترضان به مرکز شدند.
منابع افزودند که طالبان در حوزه ششم شهر قندهار دختران معترض را محاصره و در مناطق دیگر معترضان را متفرق کردند. طالبان میگویند بر اساس دستور ملا هبت‌الله آخوندزاده رهبر خود مکاتب را بسته و دختران اجازه تحصیلات عالی را ندارند. وزیر تحصیلات طالبان میگوید تحصیل دختران با شریعت اسلامی و فرهنگ افغانی مطابقت ندارد. ندا محمد ندیم وزیر تحصیلات عالی طالبان در مصاحبه خود با تلویزیون ملی افغانستان گفته است که اکنون نظام اسلامی در افغانستان حاکم است و تحصیل دختران با معیارهای اسلامی و افغانی برابر نیست. وی اضافه کرد که در 1.5 سال گذشته به دختران اجازه تحصیل داده شد، اما دختران حجاب و شریعت اسلامی را رعایت نکردند. وزیر تحصیلات طالبان همچنان افزوده است که این تصمیم به دلیل مشکلات عدم رعایت حجاب، مناسب نبودن لیلیه ها برای دختران و مخالفت حرف افغان ها با تحصیل دختران گرفته شده است. وی در پاسخ به این سوال که چی زمان دانشگاه ها برای دختران بازگشایی می شود گفته است که هر آن چی در شریعت اسلامی آمده باشد تطبیق خواهد شد. و افزود است که تاکنون هیچ راهکار مشخصی در این مورد روی دست گرفته نشده است. مقامات طالبان از کشته شدن 3 عضو داعش در شهر کابل خبر دادند. سبح الله مجاهد سخنگوی حکومت سرپرست طالبان میگوید که نیروهای امنیتی 3 عضو داعش را در شهر کابل کشته و 1 تن آنان را زنده بازداشت کردند. مجاهد در تویتر گفته است که عملیات بالای 1 مخفیگاه داعشیان انجام شده و مقدار زیاد مواد انفجاری و اسلحه نیز به دست آمده است. در این تویت در مورد محل مخفیگاه اعضای داعش معلومات داده نشده است. و خبر اخیر این که حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان دوباره به کابل برگشت. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان پس از سفر 17 روزه به خارج از کشور روز گذشته دوباره به کابل برگشته است. حامد کرزی برای حدود 16 ماه اجازه سفر از افغانستان را نداشت، اما به تاریخ 12 قوس سال جاری ابتدا به امارات متحده عربی و سپس به آلمان و ترکیه سفر کرد. دفتر آقای کرزی تایید کرده است که او روز گذشته پس از سفر به کشورهای امارات متحده عربی، آلمان و ترکیه به افغانستان برگشت است. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان امروز نیز با تکاشی اوکادا سفیر ژاپن در کابل دیدار کرده است. کرزی در این دیدار بر بازگشایی عاجل دروازه های دانشگاه ها، مکاتب و مراکز تعلیمی و آموزشی بر روی دختران تاکید کرده است.